این ویدیو توسط یک شخص ضبط شده که داشته از یک منطقه عبور می‌کرده که یک آپارتمان بدنام بوده اونجا. ظاهرا توی اون زمان ساختمان برای نوعی بازسازی فوری باید تخلیه می‌شده. علاوه بر این چندین مورد وهم آور از مشاهده سایه‌ها توی راهروها و پشت پنجره‌های اون ساختمان وجود داشته. همینطور که این مرد داره از کنار ساختمان عبور میکنه انگار متوجه یه چیز عجیب میشه. بریم ببینیم. دوستان دیدینش؟ یه چهره رنگ پریده از پشت دیوار آجری دیده میشه که دزدکی داره به ماشینا نگاه میکنه. اون کاملا مطمئن بوده که توی اون زمان هیچ کس توی اون محل حضور نداشته. رنگ عجیب پوستش باعث میشه که آدم فکر کنه اون یک روح. گفته میشه توی ساختمون و توی اون منطقه این موجود بارها دیده شده. توی 15 ژانویه 2026 یه اتفاق مرموز توی یک جاده میافته. این یه ویدیوی ترسناک و رازآلوده از داشکمه یه ماشین. ساعت 11 شبه و اینجا یک جاده در مالزیه. در حالی که یک راننده توی جاده تاریک در حال حرکت بوده، توی یه لحظه دوربینش یه چیزی رو ثبت میکنه. یه چهره مرموز و شفاف کنار جاده متوقف شده. ببینیم. یه پیکر خاکستری بدون سایه کنار جاده ایستاده، کاملا بی حرکته. بچه بدن شفافه، میبینید؟ قشنگ اون چمنا مشخصه، اون برگا مشخصه و اینکه رنگ پوستش هم خیلی متفاوته. به نظر میرسه که این یه شبح باشه. و بعد از اینکه ویدیو رو آهسته میکنیم انگار این شبح کم کم داره محو میشه. حدوداً ساعت 9:35 شبه و دوربین شروع به ثبت یه صحنه کرده داخل یه خونه ساکت. صدای گربه ضعیفی از جایی در همون نزدیکی شنیده میشه و این شخصی که داره فیلم میگیره داره با آرامش اونو روایت میکنه. دوربینو به سمت تلویزیون نشونه میگیره تا نشون بده این صدایی که داره میاد برای تلویزیون نیست. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت دوربینش شده. Actividad paranormal en mi casa. Me acuerdo de cada expresión en su cara. Bueno, me encuentro viendo una película, ya casi van a ser las 10 de la noche. Todo lo que pasó cuando estaba con él, si de verdad fue real. Yo lo sé. Escuché cosas allá en la cocina y mire, están todos estos cajones de arriba Algo revuelta. abiertos y pues Cuando 2 toneladas de metal se impactan contra ti. pensé que no iba a suceder nada hoy, pero Es la verdad. Peleamos esa semana, ¿lo olvidaste? Ustedes tuvieron un épico verano. Y eso jamás lo vieja olvidaré. de allá en la cocina. Sí. Yo no lo olvidaré y solo era una espectadora celosa. No puede ser. Algo en Es la mi primer cocina. día de vuelta y ya estoy hecha un bodrio. Es cierto. Es la verdad. Esos cajones se están moviendo solos. Escuché lo que pasó, Tessa. No, lo lamento mucho.
Si fueras mi hija, te diría que lo usaras. اون دوربین رو به سمت دری که به آشپزخونه منتهی میشه برمیگردونه و توضیح میده که هفته هاست فعالیت‌های عجیب و غریبی داره توی خونش میافته. همین که آروم آروم نزدیک میشه یه دفعه یکی از درهای کابینت آشپزخونش با صدای بلند و خود به خود بسته میشه. مرد به وضوح جا میخوره اما فرار نمیکنه. اون یکم جلوتر میره و تقریبا بلافاصله یه کابینت دیگه درست جلوی روش بسته میشه. سپس انگار به حرکت اون واکنش نشون میده. با نزدیکتر شدن اون در کابینت سوم هم باز میشه. اون در حالی که سعی میکنه آرامش خودش رو حفظ کنه تک تک کابینت ها رو باز میکنه و نشون میده که کاملا خالی هستن. هیچ لولای شلی، هیچ حیوان خونگی و هیچ بادی اونجا نیست که بتونه این درها رو جابجا کنه. به نظر نمیرسه که نیاز به اثبات بیشتری داشته باشه. کسی که این ویدیو رو به اشتراک گذاشته و صاحب این عکسه میگه چند سال متوجه یه چیز ترسناک توی اتاق خوابشون شده. اول فکر میکردن خیال میکنن، اما همیشه این حس رو داشتن که یه چیزی اونجاست که داره اونا رو تماشا میکنه اما با چشم نمیتونن ببینن. حالا یه شب این شخص از خواب بیدار میشه و متوجه میشه گوشه اتاقشون یه سایه تاریک ایستاده و موفق میشه اونو با دوربینش ثبت کنه. متاسفانه فقط یه عکس گرفته. حالا بیایید بریم ببینیم که توی عکس مشخصه یا نه. اولش کاملا یک عکس معمولی به نظر میرسه تا اینکه روشنایی این عکس رو بیشتر میکنه. فقط دو تا چشم روشن ازش معلومه و یک بدن کاملا سیاه. چیزی که این عکس رو ترسناک‌تر میکنه اینه که صاحب عکس گفته سالهاست احساس میکنه تحت نظره و این نشون میده که واقعا راست میگفته. انگار این موجود توی خونشون داره زندگی میکنه. این آقایی که داره توی تصویر میبینید اسمش جوزفه و صداهای عجیبی از توی حمومش میشنوه. اولش سعی میکنه نادیده بگیره این صداها رو و بعدش فکر میکنه شاید اصلا به خاطر مشکل لوله کشیه و این صدا شبا هی تکرار میشده. اون سعی میکنه یه دوربین بیاد توی حموم نصب کنه چون صداها دقیقاً از توی حموم میومده و این سعی میکنه با نصب دوربین ببینه چیز غیرعادی توی حموم میبینه یا نه و به امید اینکه صدا تکرار بشه دوربین رو روشن میکنه. بریم ببینیم. And so I'm going to set up this camera to record and see if we catch anything. I've never caught anything on camera before, so I'm hoping that this might be the first time, but kind of sounds like scratches. از وقتی که دوربین رو روشن کرده تقریبا 1 ساعتی میگذره و هیچ اتفاقی نیفتاده. آپارتمانش کاملا بی حرکته و تنها انعکاس ضعیف نور توی راهرو در آینه حموم دیده میشه. سپس بدون هیچ هشداری یه چیزی توی آینه ظاهر میشه. همینطور که جوزف بعد از نوشیدن یه نوشیدنی از راهرو عبور میکنه یه شکل تیره برای لحظه‌ای وارد قاب توی سمت راست آینه میشه. سایه‌ای که بیشک شبیه یک انسانه، انگار داره دزدکی داخل حموم رو نگاه میکنه. فقط لحظه‌ای مکث میکنه و بعد به سرعت از دید خارج میشه. جوزف در دستشویی نبوده، هیچ کس دیگه‌ای هم توی آپارتمان نبوده. بچه زاویه دوربین رو نگاه کنید، نمیتونه یک انعکاس یا یه ترفند نور باشه. دقیقاً یه چیزی به در نزدیک میشه، به داخل نگاه میکنه و بعد عقب نشینی میکنه. توی کلیپ بعدی جوزف میگه بینندگان مدام از اون میخوان که یه بار دیگه اونجا فیلم برداری کنه. Wanted an update. So here is the shower.
That's where the cat goes to the bathroom, so nobody's in there. Nobody's in the bathroom. Nothing's behind the door. All right, we're turning the light off because it doesn't like the light. Here's my fiance. I don't want to be on camera. Okay. I don't think we should be engaging it. It's fine. It hasn't done anything. It's not really being too like creepy or anything. It just does. So we've been playing peekaboo. Peekaboo. این بار جوزف از حموم شروع میکنه و به آرومی دوربین رو توی اون فضای کوچیک میچرخونه. اون دوش رو باز میکنه و پشت در رو بررسی میکنه و نشون میده که جایی برای پنهان شدن کسی نیست. قبل از رفتن چراغ رو خاموش میکنه و توضیح میده که وقتی اتاق روشنه انگار هیچ اتفاقی نمیافته. بعد اون روی یک کاناپه کوچیک روبروی راهرو میشینه و دوربین رو به سمت درگاه نگه میداره. در حالی که همه چیز آروم به نظر میرسه اون به شوخی میگه پیکابو. به سمت راهروی تاریک تقریبا بلافاصله یه چیزی در مقابل دیدگانش ظاهر میشه. یه سایه بلند و جامد به شکل یه شخص کاملا سیاه انگار نور اطراف خودش رو جذب میکنه و به سمت درگاه میاد. جوزف در صندلیش به عقب پرتاب میشه و اون موجود به همون سرعتی که ظاهر شده بود ناپدید میشه. نه رد پایی، نه صدایی، نه چیزی که توضیح بده کجا رفته. I think I f***ed up a little bit. Do you hear that? What the f*** is that? Charlie, cat's right here. She doesn't seem to be worried about it. در بخش بعدی این ویدیو جوزف ادعا میکنه که تحریک کردن این موجود یک کار اشتباهیه. حالا به طور محسوس عصبی تر به نظر میرسه اون موجود. دوربین هنگام صحبت کردن انگار کمی میلرزه. اون میگه که از وقتی سایه ظاهر شده فعالیت‌ها توی آپارتمانش بدتر شده و اون نتونسته بخوابه. همینطور که داشت حرف میزد یه صدای جیرجیر آروم از داخل همون به گوشش میرسه. صدایی شبیه به کشیده شدن یا هل دادن آروم درای کابینت. صدا به صورت ناگهانی و کوتاه مدت شنیده میشه و بعد متوقف میشه و دوباره شروع میشه. برای اینکه نشون بده هیچ کسی دیگه ای نیست که باعثش شده باشه به سمت گربه‌اش که کنارش روی تخت نشسته و کاملا بیداره دوربینو میچرخونه. اون اشاره میکنه که گربه از کنارش نرفته و حاضر نیست به دستشویی نزدیک بشه. بعد از چند لحظه صدا کاملا قطع میشه و دوباره سکوت توی آپارتمانش حاکم میشه. I appreciate all the well wishes. I haven't been getting great sleep lately. I don't know if it's because of this, but I'm gonna take your advice. It's been slamming the doors again this morning. I'm just gonna tell it to get the out of here. Okay? All right, this is it. You are not welcome here. You need to leave. We are done with your bullshit. We are not gonna take it anymore. Okay? You need to get the out. No, no. This is bullshit. توی ویدیوی آخرش جوزف داره به اون موجودی که توی خونشونه شکایت میکنه از اینکه نمیتونه بخوابه و میگه دیگه بس شبای بیخوابی. این بار مستقیما توی درگاه حموم ایستاده و دوربین رو جلوی خودش نگه داشته. صداش کمی میلرزه و وقتی که به هر چیزی که اونجاست میگه که باید بره و دیگه توی خونش جایی نداره، قبل از اینکه حرفش تموم بشه صدای قررش عمیقی از داخل حموم تاریک بلند میشه. توی همون لحظه در با شدت باور نکردنی درست جلوی روش بسته میشه.
جوزف تلو تلو میخوره و به عقب برمیگرده. بعد با احتیاط دستش رو جلو میبره و دوباره در رو باز میکنه. همون کاملا خالیه و هیچ چیزی حرکت نمیکنه. هیچ چیزی سر و صدا ایجاد نمیکنه. اون میگه که گربه‌اش دیگه اصلا وارد دستشویی نمیشه و بعد از این آخرین برخورد اونا به طور جدی به نقل مکان فکر میکنن. به نظرتون چیه که توی خونه جوزف؟ این ویدیو از یک کانالی هستش که قبلا براتون ازش ویدیو گذاشتم. یه شرکتی هست که چند تا نگهبان داره و اونجا چند تا دوربین مداربسته کار گذاشتن برای اینکه سارقان نیان اونجا و چیزی بدزدن. اونجا در حال بازسازی هستش و دوربین‌های امنیتی قبلا یه چیزی ثبت کرده بودن که بهتون نشون دادم و واقعا ترسناک بود. یه چهره‌ای با چشمای سفید و درخشان توی دوربین ثبت شده بود. چشماشو نگاه کنید، خیلی غیرعادیه. بعد از دیدن این فیلم نگهبان امنیتی برای بررسی میره زیر اتاق شیروانی. میره اونجا رو میگرده اما هیچ چیزی پیدا نمیکنه. اخیراً نگهبان یه اعلان حرکت دیگه از دوربین دریافت کرده و چیزی که دیده خونش رو منجمد کرده. بریم با هم ببینیم. Coba lihat ke atas sebelum atas sebelah sananya. Atas mana? Atas tengah ini. Bebas. Terserah kalian guys, mau pilih Mau pilih yang mana? Tuh kan nggak ada. Itu bro, stiker. Ntar kita coba. Stiker itu. Ini stiker atau apa sih? Ini mah manusia. Stiker matamu. Manusia jurik. Susulin jangan. Gerak goblok. همون چهره چشم سفید رو میشه دید که از بالا داره اینا رو نگاه میکنه. نگهبان حس میکنه که این انبار توسط ارواح تسخیر شده. هر چیزی که اون بالا هستش دقیقا شبیه همون موجودیه که بار قبل دیده شده. چشمای بزرگ و درخشان. به نظرتون این میتونه یه جن باشه؟ این ویدیو از شخصی به نام اسپید. اون دنبال یک توضیح منطقی میگرده برای صداهایی که توی خونش میاد. جریان هوا، سیمکشی‌های قدیمی و لوله‌های شل. اگر چیزی درست پیش نره فرض میکنه که یه دلیلی داره و اون رو پیدا میکنه. اما وقتی که اون فعالیت‌های عجیب توی خونش شروع شد، حتی اسمیت هم دچار تردید شد. صداهای عجیب و غریب، بسته شدن در و سوسو زدن چراغا چیزی بود که اونو خیلی میترسونه. این صداها اول از زیر زمین شروع شد. اسمیت کاری رو انجام میده که همیشه انجام میده. اون میاد تحقیق میکنه. لوله ها و چراغ ها هیچ نشونه ای از خرابی نداشتن و هیچ مشکلات ساختاری توی خونه نبود. همه چیز بررسی شده بود. یه روز صبح که اون توی اتاق نشیمن بوده این اتفاق میفته. ببینید. این اولین باری نیست که این اتفاق میفته. کتابا همینطوری نمیافتن. اونا سر نمیخورن. انگار یه چیزی از درون اونها رو به بیرون هل داده. اگر تا به حال دچار فروپاشی قفسه شده باشید تفاوت رو میدونید. جاذبه اجسام رو به سمت پایین میکشه. این باعث میشه از هم جدا بشن و بیفتن. اسمیت میگه اون لحظه بود که دیگه تصادفی به نظر نمیرسید افتادن کتاب، چون حالا مثل یک واکنش به نظر میرسید. اما قسمت بعدی بدتر میشه. اون اواخر شب یه دوربین توی آشپزخونه میذاره. ببینید. یه شکل تیره توی اتاق حرکت میکنه. نه هیچ برقی و نه انعکاسی. انگار داره از جایی که از قبل میشناسه عبور میکنه و این چیزی که مردم نمیتونه از بحث کردن در موردش دست بردارن. چون اگر فقط یه چیز بود، در زدن یا فقط یه سایه
شاید میتونستیم یه توضیح منطقی برش بدیم، اما در کنار هم کم کم شبیه یا الگو میشه. بعضیا میگن که این به خونه چسبیده، شاید توی زیرزمینی جایی باشه، اما بعضیا فکر میکنن که بررسی و آزمایش مداوم اسمیت اوضاع رو بدتر کرده. بعضی از بینندگان که این ویدیو رو دیدن یعنی این موجود یه جوری توی آشپزخونه داره میچرخه که انگار قبلا خونه خودش بوده و اون میدونه که دقیقاً کجاست. حالا به نظر شما این چه موجودیه که تصمیم گرفته خودش رو نشون بده؟ مثل همیشه شما تصمیم میگیرید که این چی بود؟ این تیم با تجربه در حال بررسی یک زندان قدیمی در ویرجینیای غربی هستند، مکانی که به خاطر تاریخ خشونت‌آمیز و فعالیت‌های افراطی شناخته میشه. سرپرست تیم داره توضیح میده یه بلوک سلولی خاص هستش که همیشه فعال‌ترین بلوک بوده. همچنان که اونا دارن توی راهروهای باریک قدم میزنن، هوا سنگین و خفه کننده به نظر میرسه. اون مکث میکنه و اعتراف میکنه که این یه حس نگران کننده داره که انگار یه چیزی درست پشت سرش ایستاده. همین حس ناخوشایند باعث میشه که دوربینشو بیرون بیاره و شروع به ضبط کنه. This video is interesting. I was doing a walk in the West Virginia penitentiary. This part of like a big joint paranormal investigation. I originally just meant to show you guys this because it was just interesting, and I had an incident there where I kept feeling like something was behind me. After reviewing the video a few times, it looks like I caught something. So I'm going to just really condense this, just show you guys what I caught. And it looks like it's some kind of a shadow figure. Sorry, this camera's got a really bad autofocus. It looked like there was a person there. Right there in front of me, it looked like there was a person. So, let me know what you think about that. Was it just the camera not focusing on the distal part of the cell? Or did you think it was something legitimate? I want to put this out there for people to comment on and get opinions. این محقق از یک سلول به یک سلول دیگه میره. چراغ قوه‌اش رو روی دیوارها میچرخونه و نشون میده که روی دیوارها یه سری نقاشی‌های خیلی ترسناک حک شده و پوشیده از علامت‌هایی که
خیلی نگران کننده است. این آقا کلاً یه چند ساعتی رو توی این زندان میمونه و همه جا رو بررسی میکنه و فیلم میگیره و حس میکنه که هیچ چیزی رو به دست نیاورده، هیچ چیزی نتونسته ثبت کنه. اما وقتی میره خونه و دوربین رو بررسی میکنه میبینه یک سایه سیاه که شبیه انسانه درست روبروش انتهای راه رو ایستاده و اصلا تکون نمیخوره. حالا اونجا نه صدایی می اومده و نه صدای پایی که بگیم که یک شخصی بوده اونجا داشته رد می شده. اونجا کاملا خالی بوده و فقط اینو گروهش رفتن اونجا و اونجا رو بررسی کردن. اگر با دقت نگاه کنید اصلا شبیه آدم نیست، فقط شبیه هیبت یک انسانه. به نظرتون چی میتونه باشه؟ یه شب یه نگهبان امنیتی طبق معمول داشته توی قبرستون راه میرفته و همزمان فیلم برداری میکرده. اون با چراغ قوه‌اش به سمت قبرا میگیره و یه تصویر خیلی نگران کننده ای رو ثبت میکنه. بریم ببینیم. این فیلم یه لحظه ای رو نشون میده که پرتاب نور اون چیزی رو که پشت سنگ قبره و پنهان شده رو نشون میده. هر چیزی که از پشت اون سنگ قبر داره به اون نگاه میکنه، نگهبان با تجربه رو کاملا متزلزل میکنه. بعضیا میگن شاید بعد از ساعت کاری یه نفر داره با اون شوخی میکنه. اما به نظر من توی این موقعیت مکانی و توی این ساعت چیزی که دیده میشه اصلا شبیه یه شوخی نیست. اگر با دقت نگاه کنید یه موجودیه که خیلی کوچیکه و قابلیت تغییر شکل داره. شکلش یهو تغییر میکنه و توی اونجا ناپدید میشه.